رستم در شاهنامه یه سری ویژگی‌های میشه گفت بصری داره. کلا توی شاهنامه فضاسازی‌های تصویری خیلی قوی داره. خیلی قشنگ صحنه یا اشخاص رو توصیف میکنه. رستم علیرغم حالا اون ویژگی‌های شخصیتیش از نظر ظاهری 3 نشانه داره در واقع. یکیش ریششه، یکی دیگه اون لباسی زرهی که از پوست پلنگ داره، ببر داره ببخشید، و سومیش گرزشه، یعنی گرزه که این گرز در واقع از فریدون به سام میرسه و از سام به رستم میرسه. جالب اینه که این گرز به پدر رستم یعنی زال تعلق نمیگیره و این خودش یه سواله که چرا این گرز که سر اون گرز به شکل گاو بوده و فریدون در نبرد با ضحاک سفارش میده اون رو بسازن، همینجوری دست به دست میگرده و به رستم میرسه. بعد از اون تا اونجایی که من توی شاهنامه خوندم یا خبر دارم و این حافظه ناقص من یاری میکنه، این بعدش نمیدونم دیگه این گرزه به کی رسید. توی شاهنامه توصیفی که در رابطه با مثلا ریشش و ظاهریش میگه که اگر رستم آن است که من دیدم، به روز نبردش پسندیدم. سر گرد دارد و ریش 2 شاخ، کمربند باریک و سینه فراخ. این جاییه که اشاره میکنه به ریش 2 شاخ رستم. یه چیز جالبتر که توی تصویرگری‌های شاهنامه هست در رابطه با رستم و من این رو هیچ جای شاهنامه ندیدم بهش اشاره شده باشه، کلاهخود رستم هست. همیشه کلاهخود رستم رو سر یک دیو نشون میدن، ولی من هیچ وقت این رو توی شاهنامه ندیدم به این قضیه اشاره شده باشه و عمدتاً هم میگه که به حساب کلاهخود داشته، یکی مغفر خسروی بر سرش و بعدم در رابطه با اون میگه یکی مغفر خسروی بر سرش، خوی آلوده ببر بیان در برش. ولی ایده این قضیه خیلی جالب بود، به همین خاطر منم استفاده میکنم توی تصویرگریام از این ایده که به صورت اون سر دیو هست کلاهخود رستم. دیدم ایده بدی نیست، هم استفاده کردن، ما هم استفاده کردیم. توی مینیاتورهای ایرانی که هیچ ربطی هم به شاهنامه ندارن، از همین 3 استفاده میکنن رستم رو نشون بدن. و در واقع مینیاتور ایرانی خیلی دوره از فضای شاهنامه و خیلی همخونی با هم ندارن، حتی میشه گفت با هیچ سیریشی به هم نمیچسبن اینا. در ضمن رستم خیلی خوش قیافه بوده. حالا طراحی من شاید خیلی این آقا رو خوش قیافه نشون نده، ولی توصیف زیبایی این فرد رو میشه توی مثلا زمانی که به استقبال پدر بزرگش میره سام و جوانی 13 ساله است، میشه اونجا دید. توصیف زیبایی رستم رو داریم. یا زمانی که همسرش اولین بار اون رو میبینه و عاشقش میشه، تهمینه. در رابطه با زیبایی این مرد
توصیفاتی کردن در رابطه با شخصیتش. کاملا شخصیت دوگانه داشته. البته چیزایی که من دارم میگم اینا فقط نظرات شخصی منه و میتونه هم قابل قبول نباشه. یعنی این برداشت شخصی من از شاهنامه است که برای تصویرگری این اثر بزرگ شروع کردم به خوندنش، به این نتایج رسیدم و در واقع این فقط نظرات یک علاقه‌مند به شاهنامه است و در رابطه با مسائل تحقیقی و آنالیز قضیه اون متخصصین امر هستن و کارهای بسیار خوبی هم در این رابطه هست که میشه بهشون مراجعه کرد. و یه چیزی که دیگه خصوصیت رستم دوگانگی شخصیت این فرد بوده. یه جایی بسیار رقیق القلب و جایی بسیار خشن و قسی القلب و این رو میدونیم که رستم، حالا اگر کسی هم به ژنتیک اعتقاد داشته باشه، حالا ما که خیلی اعتقاد نداریم، ولی رستم از طرف مادر از نوادگان ضحاکه و از طرف پدر از نوادگان فریدون و شاید این دوگانگی از همین جا بیاد. و زمانی هم که البته این قصه رو ترجیح میدم بذارم برای زمانی که طرح زال و رودابه رو میزنم، ولی حالا یه اشاره کوچیک. زمانی که زال میاد و بساب ابراز عشق میکنه به رودابه، رودابه بهش میگه که فقط اینو بدون که من از نوادگان ضحاک هستم و این قضیه شاید برات چندان قابل پذیرش نباشه. رستم یه خصوصیت که زیاد داشته، ولی یکی دیگه از خصوصیات رستم اینه که این آقا بیشتر اهل بزم بوده تا اهل رزم و خیلی علاقه به جنگ نداشته. همیشه هم ایشون رو به زور به میدون جنگ برام میخوندن و ازش کمک میخواستن. بارها توی شاهنامه میبینیم که میان سراغش و اون قاصد یا اون رفیق یا اون فردی رو که میفرستن سراغش میگه حالا بیا بشین یه عرقی با هم بخوریم، یه بزمی داشته باشیم. و مثلا یه دفعه میبینن 2 هفته شده اینا همچنان مشغول میگساری هن و از آقای رستم هیچ خبری نیست. توی 7 خان رستم، اونم یکی از طرحهاییه که من برای شاهنامه دارم کار میکنم، توی 7 خان رستم این یک صحنه داره که خیلی جالبه. توی این صحنه رستم یه جایی میرسه که میبینه سفره‌ای پهنه و شرابی و غذایی و یک تنبور اونجا هست و این تنبور رو برمیداره شروع میکنه زدن و آواز خوندن و متن ترانه خیلی قشنگه.
اونجا هم باز اشاره میکنه که خیلی اهل جنگ نیست و توی متن ترانه میگه که رستم لحافش آسمونه و دوشکش سنگ زمینه. یک روزم راحتی به خودش ندیده و همیشه در حال جنگ و نبرده و ازش میخوان که بیاد بجنگه و به صحنه نبرد. توی اون ترانه هم اشاره میکنه به این قضیه. در رابطه با اون پوست پلنگ، باز مثلا یکی از سوالایی که هست این رو از کجا به دست آورده، چه کسی این رو بهش داده، باز توی شاهنامه اشاره خاصی به این قضیه نشده که این پوست پلنگ ببر بیان، خوی آلوده ببر بیان در برش، این رو از کجا به دست آورد. ولی در رابطه با شکل گرزش گفته میشه گرزه گاورنگ. من توی کارهای جستجوهایی که میکردم برای طراحی لباس و اینجور چیزا، یه سری اواخر یعنی معاصر تقریبا گرز، عکس گرز یا حالا شاید هم چماق خودمون بود که سرشون به شکل سر گاو بود و حتی یه جورایی روایت هست که گردوی خواهر بهرام چوبین هم اون گرزش به حساب به شکل گاو بوده و اصلا سلاح مورد علاقش هم گرز بوده. شخصیت بعدی که در کنار رستم هست رخش هست که اون رو میذاریم برای طرحهای بعدی، چون که راجبش میخوایم گپ بزنیم. رستم رو من فکر کنم 3-4 جلسه طراحی داشته باشه و گپی راجبش بزنیم.